به نام خداوند جان و خرد، از این برتر اندیشه بر نگذرد. چه آسان به دادی زد از زندگی، تو دشوار سازی به سرخوردگی. بسازی یکی در چو پولاد سخت، بمانی تو غمگین و هم تیره بخت. بجویی کلیدش به آیین و دین، که شاید گشاید بهشت برین. به دیده نشسته است چون خار دین، رود هوش از سر به گفتار و کین. چه حاصل شد از عمر من بر زمین، که سیمرغ گریان شد و خشمگین. مجویید علت به نزد کسان، که خود باشیان علت دیگران. چه گویند بالاترین رنگ را، سیاهی نباشد که این چنگ را. چو موی سیاه هم سپیدار گشت، چو رستم که رخشش نگهدار گشت. چو باشد بسوزانم این جان خویش، شما چشم روشن بسازم به پیش. که بینی چو بشکفت این و نهال، که روشن شود صحنه کارزار. بر این سفره بیگانه نتوان نشست، مکن خویش را با بدی پای بست. که در آتش عشق این سرزمین، چه خرمن بسوزد بسی با یقین. کنون کن تو این حلقه در گوش خویش، عرب را برانیم از بوم خویش. نگفته است کس این سخن در جهان، چو کفرش بدانند در دل نهان. کنی راز پنهان شود روی زرد، ز دلتنگی آید بسی جان به درد. به غربت بسی رنج افزوده شد، چو خانه به این دیو آراسته شد. شدی آگه ای مرد در این جهان، که رازی نماند همیشه نهان. چو گوینده گوید یکی داستان، مکن باورش چون در این باستان. زمانها گذشت ماجرا پیر شد، یقینی نماند دگر دیر شد. اگر آمدی یک نسیمی وزان، چو گوید که طوفان بکنده است خوان. به گنجشک را چون عقابی کند، تو را خام کرده به راهی کند. بکن فکر و اندیشه در کار گیر، بزرگی و دانش خریدار گیر. حکیمان بگفتند کانچه بایست گفت، که تکرار گفتار امریست سست. کنون آمده است وقت انجام کار، دلیران شتابید بر کارزار. کنم من درفش همایون به پای، که باشد هم ایرانیان رهنما. از این پرده برتر سخنگاه نیست، به هستی میندیش چون راه نیست.